داستان شاه و وزیر. روزی بود روزگاری بود، شهری بود شهریاری بود. پادشاهی بود و زنی داشت که از خوشگلی لنگه نداشت. اما از بخت بد وزیر پادشاه خیلی بدچشم و بدجنس بود و عاشق زن پادشاه بود. وزیر می‌دانست اگر این راز را به کسی بروز دهد و به گوش پادشاه برسد، پادشاه طوری شقش می‌کند که تکه بزرگش گوشش باشد. این بود که رازش را در دل نگه داشته بود و شب و روز نقشه می‌کشید. به هر وسیله‌ای شده پادشاه را پس بزند و خودش به جای او بنشیند و از این راه به وصال زن پادشاه برسد. روزی از روزها درویش دنیا دیده‌ای به شهر آمد. درویش هر روز در میدان شهر معرکه می گرفت و کارهایی می کرد که همه انگشت به دهان می ماندند. طولی نکشید که خبر به گوش پادشاه رسید. پادشاه وزیر را خواست و گفت: برو ببین این درویش چه کار می کند و برای چه اینجا آمده. وزیر رفت، درویش را دید و پیش پادشاه برگشت. گفت: ای پادشاه، این درویش چند چشم تردستی بلد است که با آنها برای خودش ناندانی درست کرده و زندگی می‌گذراند. پادشاه گفت: برو بیارش اینجا تا ما هم تماشا کنیم و ببینیم چه کارهایی می‌کند. وزیر رفت و درویش را پیش پادشاه آورد. پادشاه چند چشمه از کارهای درویش را دید و تعجب کرد. اما برای اینکه خودش را از تک و تا نیندازد گفت: اینها که چیزی نیست، ما بالاترش را دیده ایم. درویش به رگ غیرتش برخورد و گفت: ای پادشاه، بگو اتاق را خلوت کنند تا من کاری کنم که تا قیام قیامت انگشت به دهان بمانی. پادشاه گفت: خلوت. و در یک چشم برهم زدن همه از اتاق بیرون رفتند و پادشاه و درویش تنها ماندند. درویش گفت: ای پادشاه، من می توانم از جلد خودم بیرون بیایم و به جلد یکی دیگر بروم. پادشاه گفت: چطور این کار را می کنی؟ درویش گفت: بگو مرغی بیارند تا نشانت دهم. پادشاه گفت: مرغی آوردند. درویش مرغ را خفه کرد و لاشه‌اش را روی زمین انداخت. پادشاه دید مرغ زنده شد، بنا کرد به قدقد کردن و دور اتاق گشتن. درویش هم افتاد گوشه اتاق و بدنش مثل مرده سرد شد. چیزی نمانده بود که پادشاه از ترس سر و صدا راه بیاندازد و خدمتکارها را صدا بزند که یک دفعه مرغ روی زمین افتاد و مرد و درویش جان گرفت و پا شد ایستاد جلوی پادشاه. پادشاه از کار درویش مات و متحیر ماند. گفت: درویش، لب این کار را به من یاد بده، در عوض هر چه بخواهی به تو میدهم. درویش گفت: یک خم خسروی طلا میخواهم و به غیر از این شرط دیگری هم دارم. پادشاه یک خم خسروی طلا به درویش داد و گفت: شرط دیگرت را بگو. درویش گفت: هیچ کس نباید از این مطلب بویی ببرد و بی اجازه من هم نباید لم این کار را به کسی یاد بدهی. پادشاه گفت: قبول دارم. درویش لم این کار را به پادشاه یاد داد و موقع رفتن گفت: این خم خسروی را در تاریکی شب طوری که وزیر نفهمد برایم بفرست. از آن به بعد پادشاه کارهایش را گذاشت زمین و آنقدر در جلد این و آن رفت که وزیر با خبر شد و فهمید این کار را درویش یاد پادشاه داده است. این بود که وزیر پنهانی درویش را خواست و به او گفت: هرچه بخواهی به تو میدهم، در عوض کاری را که به پادشاه یاد داده ای به منم یاد بده. درویش که عاشق دل خسته دختر وزیر بود و برای رسیدن به وصال او از شهر و دیارش آواره شده بود، به وزیر گفت: به شرطی یادت میدهم که دخترت را به من بدهی. وزیر اول یک خورده جا خورد، اما کمی بعد جواب داد: خیلی خوب، فردا بیا تا جوابت را بدهم. و رفت مطلب را با دخترش در میان گذاشت. دختر گفت: پدر جان، من هیچ وقت چنین کاری نمی کنم، چون اگر زن درویش بشوم پیش همه سرشکسته می شوم و نمی توانم از خجالت سر بلند کنم. وزیر گفت: من هم از این وصلت چندان راضی نیستم، اما نمیدانم چه جوابی به درویش بدهم. دختر گفت: به او بگو اگر دختر من را می خواهی یک خم خسروی طلا بیار و او را ببر. صبح فردا درویش پیش وزیر آمد تا جوابش را بگیرد.
وزیر گفت ای درویش، من حاضرم دخترم را به تو بدهم، به شرطی که یک خم خسروی طلا بیاوری و دختر را ببری. درویش گفت قبول است. وزیر گفت برو بیار، لم کارت را هم به من یاد بده و دختر را بردار و ببر. بعد به دخترش گفت تو خودت را راضی نشان بده. وقتی خرمان از پل گذشت یک جوری دست به سرش می کنم و از شهر بیرون می فرستمش. درویش رفت، خم خسروی را آورد و لم کارش را به وزیر یاد داد. اما همین که خواست دست دختر را بگیرد و ببرد، وزیر گفت کجا؟ اینطور که نمی شود. من وزیر پادشاهم و برای دخترم کیابیایی دارم. مگر میگذارم خشک و خالی دست دخترم را بگیری و به چاک بزنی؟ درویش گفت ما شرط و شروط دیگری نداشتیم. وزیر گفت این چیزها را هر آدمی که سرش به تنش بیارزد میداند. اول باید با پادشاه مشورت کنم، بعد سوروسات عروسی را تهیه ببینم و در حضور بزرگان شهر جشن بگیریم. گذشته از اینها تو باید یک چله صبر کنی. وزیر گفتگو را به جر و بحث کشاند. از درویش بهانه گرفت و داد او را از شهر بیرون انداختند و درویش از قصه عشق دختر سر به بیابان گذاشت. بعد از این ماجرا وزیر پیش پادشاه رفت و گفت ای پادشاه، کاری را که تو بلدی من هم بلدم، اما این درست نیست که تو هر روز به جلد این و آن بری و دست به کارهای نگفتنی بزنی، چون میترسم آدمهای بدخواه از این قضیه سر در بیاورند و رسوایی به بار بیاید. پادشاه گفت وزیر، حرفت را قبول دارم و از این به بعد بیشتر احتیاط میکنم. چند روز پس از این صحبت وزیر به پادشاه گفت چطور است امروز به شکار برویم و کسی را همراه نبریم که اگر خواستیم به جلد مرغ یا جانور دیگری برویم هیچ کس ملتفت ماجرا نشود. پادشاه گفت اتفاقا مدتی است که دلم برای پرواز کردن پر میزند و دوتایی به شکار رفتند. 2-3 منزل که از شهر دور شدند نزدیک دهی به آهویی رسیدند. وزیر تیر گذاشت به چله کمان و آهو را زد و کشت. وزیر به پادشاه گفت ای پادشاه، تا حالا به جلد آهو رفته ای؟ پادشاه گفت نه. وزیر گفت اگر میل داری بیا برو به جلد آهو و اگر میل نداری خودم این کار را بکنم. پادشاه گفت از دویدن آهو خیلی خوشم می آید. پادشاه از اسب پیاده شد، در جلد آهو رفت و تن بی جان خودش روی زمین افتاد. وزیر که دنبال فرصتی بود معطل نکرد. به جلد پادشاه رفت، روی اسب او نشست و 4 نعل خودش را به ده رساند. اهالی ده به هوای اینکه پادشاه به دیدارشان آمده خوشحال شدند. جلویش صف کشیدند، دست به سینه ایستادند و منتظر ماندند ببینند چه دستوری می‌دهد. او هم گفت با وزیر آمده بودیم شکار که یک دفعه دلش درد گرفت و مرد. حالا 3-4 نفر از شماها بروید جسدش را ببرید تحویل زن و بچه‌اش بدهید. و خودش را به تاخت به قصر رساند و یک راست به حرم سرای پادشاه رفت. زن پادشاه که چشم وزیر دنبالش بود تا دید شاه دارد می آید به پیشوازش دوید. ولی همین که نزدیکش رسید دید این شخص فقط شکل و شمایل شاه را دارد و از نگاه و رنگ و بوی شاه هیچ اثری ندارد. این بود که یک دفعه خودش را پس کشید. اما وزیر که در شکل و شمایل شاه ظاهر شده بود و برای رسیدن به آرزویش مانعی نمیدید تا چشمش به بر و بالا و سر و صورت زیبای زن افتاد، پا پیش گذاشت و خواست او را در آغوش بگیرد که زن باز هم خودش را عقب کشید، چون هر لحظه بیشتر میفهمید که این شخص حال و هوای شاه را ندارد. زن از آن به بعد نزدیک شاه نرفت. شب و روز قصه می‌خورد و هرچه فکر کرد چرا چنین وضعی پیش آمده عقلش به جایی نرسید و به دنبال پیدا کردن راهی بود که بگذارد و فرار کند. حالا بشنوید از پادشاه. وقتی که پادشاه به جلد آهو رفت و وزیر به جلد او رفت، پادشاه فهمید از وزیر رو دست خورده و از ترس اینکه او را با تیر بزند پا به فرار گذاشت و مثل باد از صحرایی به صحرای دیگر رفت تا به جنگلی رسید و دید طوطی مرده‌ای زیر درختی افتاده است. پادشاه از جلد آهو درآمد، در جلد طوطی رفت و به هوا پر زد و نشست روی درختی و قاطی طوطی ها شد.
روزی از روزها دید روی زمین دام پهن کردند. تند از آن بالا پایین پرید و پاورچین رفت و خودش را به دام انداخت. همین که توتی به دام افتاد، شکارچی خوشحال و خندان از پشت بوته ها بیرون آمد و او را گرفت. توتی به شکارچی که خوب نگاه کرد دید همان درویشی است که تو جلد دیگران رفتن را یادش داده، اما به روی خودش نیاورد. فقط گفت من را ببر به 100 اشرفی بفروش به پادشاه فلان شهر. شکارچی دید توتی از همان شهری اسم میبرد که وزیر از آنجا بیرونش کرده بود و نور امیدی به دلش تابید. با خودش گفت حتما در این کار حکمتی است و توتی را برداشت و برد پیش پادشاه همان شهر. پادشاه از توتی خوشش آمد و از شکارچی پرسید توتیت را چند میفروشی؟ شکارچی جواب داد 100 اشرفی. در بین گفتگو شکارچی دو به شک شد که این پادشاه نباید همان پادشاهی باشد که لم تو جلد این و آن رفتن را یادش داده، اما به روی خودش نیاورد و توتی را داد و 100 اشرفی گرفت و رفت. وزیر که همه فکر و ذکرش این بود که هر طور شده دل زن پادشاه را به دست آورد، توتی را زود برای او فرستاد. همین که چشم توتی به زن افتاد خوشحال شد، اما دید زنش خیلی لاغر شده. توتی پرسید خانم جان چرا اینقدر گرفته و بیدل و دماغی؟ زن جواب داد ای توتی دست به دلم نگذار، دردی در دل دارم که نمیتوانم به کس بگویم. توتی گفت به من بگو. زن گفت چه کاری از دست تو ساخته است؟ توتی گفت شاید ساخته باشد. مدتی توتی اصرار کرد و زن انکار، تا آخر سر زن گفت من پادشاه را از جان خودم بیشتر دوست داشتم و حتی از شنیدن اسمش دلم برایش غش و ضعف میرفت. عشق و علاقه ما پابرجا بود تا یک روز شاه با وزیر به شکار رفت و چیزی نگذشت خبر آوردند وزیر دل درد گرفته و مرده. همان روز شاه به اندرون آمد و من دیدم شاه همان شاه است، اما نگاه و رنگ و بوی او فرق کرده و یک دفعه مهرش از دلم پاک شد و از آن روز تا امروز 1 ماه می‌گذرد. هر کاری کرده که من با او مثل روز اول مهربان باشم و دوستش داشته باشم تیرش به سنگ خورده و من هم آرزویی ندارم به غیر از این که از اینجا و این همه قصه و غم خلاص شوم. توتی گفت خانم جان بیا جلو و من را بو کن. زن پاشد توتی را بو کرد و با تعجب گفت ای وای این بوی پادشاه است. توتی گفت من خود پادشاه هستم و از اول تا آخر همه چیز را برای زنش تعریف کرد. زن گفت حالا چه باید کرد؟ توتی گفت امشب در قفسم را باز بگذار. وقتی وزیر آمد یک خورده روی خوش نشان بده و با او سر صحبت را باز کن و بگو از وقتی که وزیر مرده رفتارت عوض شده و مثل گذشته راز دلت را با من در میان نمیگذاری. بعد او میگوید نه من هیچ فرقی نکردم. آن وقت تو بگو مگر قول نداده بودی لمی را که درویش یادت داده به من هم یاد بدهی؟ وقتی راضی شد تو دیگر کاری نداشته باش، بقیهش با من. زن پادشاه هر چرا که توتی گفته بود مو به مو انجام داد. وقتی که پادشاه دروغی راضی شد لم به جلد این و آن رفتن را به زن یاد بدهد، زن فرستاد سگ سیاهی را خفه کردند و جسدش را آوردند. بعد وزیر از جلد پادشاه در آمد و در جلد سگ رفت. پادشاه هم زود از جلد توتی بیرون آمد و رفت در جلد خودش و تند پا شد ایستاد و گفت ای وزیر بدجنس به من نارو میزنی؟ حالا سزایت این است که تا عمر داری سگ سیاه باشی، کتک بخوری و واق واق کنی. زن خوشحال شد و پرید دست به گردن پادشاه انداخت. پادشاه فرستاد درویش را آوردند. او را وزیر خودش کرد و دختر وزیر اولش را به او داد. سگ سیاه را هم بردند بستند دم طویله و آنقدر کتکش زدند که مرد. اگر از این داستان لذت بردید ویدیو رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. کانال رو که سابسکرایب کردید در کامنت ها برامون بنویسید من سابسکرایب کردم. روشن کردن زنگوله یادتون نره.